سال دوم دانشکده خیلی تصادفی از طریق یه دوستی با یه توریست فرانسوی ما آشنا شدم. البته یه زوج فرانسوی بودن و اونا اومده بودن که برن کاتماندو، همون دوره هیپیگری و اینا بود دیگه. اینا خیلی میرفتن کاتماندو و خیلی تصادفی من با اینا آشنا شدم. یعنی این دوستم اینا رو تو خیابون پیدا کرده بود، شروع کرده باشون حرف زدن. اون موقع انقدر کلاس زبان و این چیزا نبود و دانشجوها سعی میکردن که مثلا این توریستا رو گیر بیارن و باشون صحبت کنن، بلکه مثلا زبانشون رو تونسته باشن یا بتونن زبانشون رو یه ذره بهتر کنن. این با اینا شروع کرده به صحبت کردن، منتها متوجه شد که اصلا نمیفهمه اینا چی میگن. خونه منم نزدیک خونه همین همکلاسیم بود دیگه. اومد سراغ من و گفت نگاه 2 تا توریست دعوت کردم خونه‌مون، اما نمیدونم اینا چه زبونی اصلا حرف میزنن. من رفتم اونجا دیدم که اینا در واقع فرانسویایی هستن که انگلیسی رو خیلی بد حرف میزنن و این دوست ما که انگلیسیش خیلی بده، خب اون انگلیسی بدتر هم اصلا نمیفهمیده. به هر حال ما فردا اینا رو دعوت کردیم به خونه‌مون، یه املتی هم بهشون دادیم و اصلا خداحافظ کردیم. اونا قرار بود برن کاتماندو، من باید برمیگشتم خرم‌آباد، چون معمولا تابستونا میرفتم خرم‌آباد که به اصطلاح خرج تحصیلم درارم. معمولا تابستونای این چند سالی که دانشکده بودم تابستونای خیلی پرکاری داشتم. شاید مثلا از 5 صبح تا 11 شب درس خصوصی میدادم، به جز عربی تقریبا همه درس‌ها رو میدادم. به هر حال وقتی تابستون تموم شد و برگشتم تهران، یه چند روزی نگذشته دیدم که همین فرانسویه که قرار بود بره کاتماندو زنگ زد. اسمش گابریل بود، گابریل آلیسون. بهش گفتم گابریل مگه قرار نبود بری کاتماندو؟ گفت چرا؟ اما کرمان پولامونو زدن. ما مجبور شدیم برگردیم تهران و حالا تصمیم گرفتیم یه مدت اینجا بمونیم، کار کنیم، یه ذره پول دراریم، بعد سفرمون ادامه بدیم. از طریق این آدم بود که من در واقع به عکاسی علاقه‌مند شدم، چون به غیر از کار تبلیغاتی که میکرد با هدف پول در آوردن واسه ادامه سفر، گهگاه هم سفر میرفت و تو این سفرهای گهگاهی شب من همراهش میرفتم و این همطور که عکس میگیره. وقتی برمیگشتیم تهران و من فیلم ها رو ظاهر میکردم و عکس ها رو چاپ میکردم، میدیدم که نگاه من همین جا بودم اما اینا رو ندیدم که این گرفته. و اینجا فهمیدم که عکاسی پس یه کاریه، یه چیزیه. دیدن در واقع از طریق این یاد گرفتم. خیلی آدم جذابی بود. مثلا دریانوردی رو مثلا خوب میدونست. مثلا میدونم که واسه اومدن از یونان به ترکیه مثلا از همونجا مثلا یه قایقی، حالا نمیدونم ابعادش بود، مثلا اجاره کرده بودن، بعد مثلا در سواحل ترکیه مثلا تحویل داده بودن. یا مثلا نجار خوبی بود، بنای خوبی بود. یا مثلا مدت‌ها در فرانسه هم اصلا عکاسی کرده بود. به هر حال تا مدتی که با او کار میکردم بیشتر در واقع کارهای فنی مربوط به عکاسی رو میکردم. یعنی کار من عمدتاً ظاهر کردن فیلم‌ها و چاپ عکس‌ها بود. همزمان با اون به اصطلاح فعالیت سیاسی گهگاهی هم عکس میگرفتم، اونطور نه زیاد. یه مدتی مثلا موتوری داشتم، موتور رکسی بود، میرفتم مثلا جنوب شهر و اونجاها مثلا میپلکیدیم. البته خیلی با ترس و لرز، چون همش فکر میکردیم ممکنه بگیرن و چیزا، ولی اما خیلی کم عکس میگرفتم. اما
اگه مثلا از تهران خارج میشدیم با جرأت بیشتری عکس میگرفتم. اما بعد از فارغ التحصیل شدن نمیشدم اینطورم ول تو خیابون بگردم. فکر کردم مثلا یه جای استخدام شم که بیشتر حکم یه پوشش داشت در واقع واسه اون فعالیت سیاسی. یکی از همکلاسان مادرش تو بانک کار میکرد، بانک ملی، و از طریق اون من تو بانک استخدام شدم. یه اتفاق خیلی بامزه هم افتاد که نمیم چی، حالا اسمش شاید از اون خانم بیارم بد نیست، اسمش خانم دستکوتاه بود. وقتی مرا به کارگزینی معرفی کردن که صحبت کنم به اون، ازم پرسید که می‌خواست ببینه رابطه من یا نسبت من با خانم دستکوتاه چیه، و من اسم خانم دستکوتاه رو فراموش کردم. خانم گفتم مثلا من از خویشاوندای نزدیک خانم کوتاه دست هستم. گفت فهمیدم. حالا کار ندارم، به هر حال استخدام شدیم. ما رو استخدام کردن، منتها اونجا ما واقعا قرار نبود که مثلا به عنوان یک کارمند چیز کنم. به همین دلیلم تمام اون مدتی که تو اداره حقوقی بانک ملی کار میکردم مدام با این رئیس رؤسا و اینا کلنجار داشتیم، دعوا و فوش و فوشکاری و اینا، یه چیزای عجیب غریب. البته در سطح بعد از 19 ماه کار، حالا میگیم کار اما در منظورم همون زد و خورد با رئیس رؤسا بود تو بانک، من رفتم زندان دیگه. یعنی از بانک یک سر رفتم زندان. پنجاه رو گرفتن، 54 اول 54 اومدم بیرون. در واقع مدت ها بود که عکاسی میکردم من رفتم زندان. نتیجتا تو زندانم یه مقدار اون چیزایی که مربوط حال بودم سعی کردم که مثلا راجع به هنر به طور کلی و سینما و عکاسی به طور خاص مطالعه کنم. برنامه‌ریزی کردم واسه مطالعه خیلی وسیع واقعا. حالا نمیدونم چقدرش تصادفی بود، چقدرش مثلا عقلم رسید اینا، ولی خیلی به نظرم خوب جوری شروع شد. یعنی تصادفاً یه کتابی به اسم تاریخ اجتماعی هنر که یه مؤلفش به نظرم مارکسیست بود به اسم آرنولد هاوزر نوشته بود و این من یه جوری اسمش پیدا کرد و داده بودم، از انگلیس واسم آورده بودن. شروع کردم به خوندن اون. وقتی شروع کردم به خوندن اون دیدم که من خیلی جا رو متوجه نمیشم. مثلا فرض کن وقتی به اون بخشی که مثلا به ادبیات مربوط میشد میرسیدیم و این فرضاً از مثلا از کارهای بالزاک صحبت میکرد و اشاره میکرد به که مثلا تو بابا گوریو نمیدونم فلان پرسوناژ فلان شخصیت مثلا کار کرد، من نمیدونم که چه کار کرده اون. بعد نمیگم من باید اینا رو بخونم وگرنه رو نمیفهمیدم. یا فرض کن حالا راجع داستایوفسکی داره صحبت میکنه، خب شما اگه مثلا قماربازا نه صحبت میکنه راجع برادران کارامازوف فلان، تولستوی جنگ و صلح فلان. نگاه بنابراین من دیدم که نگاه اینطوری نمیشه. یا مثلا نقاشا، حالا رنوار کی بوده، گویا چی کار کرده، نمیدونم وان آی کی بود، وان دی کی بود، نمیدونم بروگل چی، دیدم نگاه نمیشه. بنابراین در حالی که این همینطوری ریز ریز میرفتم جلو، سعی کردم کتابای دیگر رو بخونم و یه دوره خیلی خیلی پرکار واقعا، یعنی صبح تا شب همش کتاب میخوندم. و موقعی بود تو زندان شماره 3 قصر کتابخونه خوبی داشت و مضافاً که کتاب سفارش میدادم بیارن.
بنابراین زندان در واقع خیلی به من کمک کرد، چون یک گپ یا شکافی وجود داشت بین اون تحصیل به اصطلاح آکادمیک من، مثلا حقوق سیاسی، چه علوم سیاسی، یا مثلا چیز ریاضی و فلان اینا، و این که حالا من میخوام وارد به اصطلاح یه عرصه‌ایشم که حالا اسمش میذاریم هنر، حالا عکاسی یا سینما. خب باید این شکافه رو من اونجا تونستم پر کنم، این حالا تا اونجایی که میشد دیگه کتاب اینا. به هر صورت بعد از زندان دیگه خیلی جدی رفتم دنبال عکاسی، یعنی زیاد این تصمیم گیری واسه این که برم دنبال سینما یا عکاسی این زیاد طول نکشید. دیدم نگاه سینما جای من نیست و بهتر همون عکاسی رو دنبال کنم.